وارد تنظیمات در واقع اولیه راه اندازی میشیم و من زبان فارسی رو انتخاب میکنم و تایید رو میزنم. بسیاری توافقنامه است که باید تایید کنیم تا بتونیم به بعدی برسیم. اینا رو نمیزنم، خطوه اول تایید میکنم و میزنم بعدی. اینترنت رو میخواد پیدا کنیم که خب اینترنت رو فعلا ازش رد میشم. فعلا میزنم بعدی تا گوشی رو اندازی بشه. بعداً و صبر میکنم تا گوشی رو اندازی بشه. استفاده از مکان رو میبندم، دادای ABAB هم میبندم و پذیرفتم میزنم. برای تنظیم اثر انگشت میبینید که الگو، پین، رمز و شناسه چهره رو داره. اینا میذارم بعداً. تا گوشی رو اندازی بشه. میبینید که یک سری نرم افزارهای پیش‌فرض نصب هست بر روی گوشی. دوربین گوشی رو تست کنم. بعد میذاریمش رو همون عکس. تنظیمات دوربین ببینید اینجا به حالت 3x4 میتونید تنظیم کنید. حالت فول ببینید، حالت فول تمام گوشی در واقع میشه دوربین. توی حالت 1:1 مربعی میتونه عکس بگیره. توی حالت 9:16 حالت استاندارد هست و اون دیفالت خودش 3x4 که اینجا نوشته که حالت 3x4ش همون 48 مگاپیکسل دوربینش هست. در قسمت ویدیو هم شما با کیفیت‌های مختلفی میتونید ویدیو ضبط کنید. لرزشگیر دست داره، میبینید که اینجا وجود داره. حتی میتونید یه قسمتی رو انتخاب کنید. خب فعلا من به شبکه متصل نیستم. بررسی دوربین رو در ادامه بعداً واسهتون دقیق‌تر نشون میدم. و اینم دوربین سلفی. توی منوی دوربین که میبینید که تنظیمات در واقع فیلم برداری نوشته شده.